آقا ما تو کمپ شما که بزرگ نشدیم، عصر رسانه از همه چی معلومه. یه راکت زدن 7 تا پرونده‌تون رو فرستادن دیار باقی، 300 تا موشک و پهباد زدید، یه دونه کودک رو زخمی کردید. یعنی همه رو هوا اینا ترکوندن. هر کدوم از این موشک ها $2,000,000 شما پول هزینه کردید. هر کدوم از این پهباد، یعنی مجموع این پولای $1,000,000 45 سال میلیاردها دلار پول ملت ایران، حساب کنید به دلار امروز هر موشکی که بالستیکی اینا میفرستن هر $2,000,000 چقدر میشه هر کدومش؟ این هزینه های میلیارد دلاری ملت ایران میشد صرف رفاه و زیرساختای برای مردم خرج کرد. حکومت فتوشاپ، حکومت هارت و پورت چی شد پس؟ این بود یه روز یه دونه شیشه توی اسرائیل نشکست. ما مردم ایران مخالف جنگیم، ما مردم ایران هیچ مشکلی با اسرائیل نداریم. اتفاقا اسرائیل تنها کشوریه که تو جنگ ایران و عراق به ما کمک کرد. آی خامنه ای که سخنرانی میکنی بعدش هم 4 طبقه میری زیر زمین قایم میشی با مجتبا، چرا تاوان جنگ و مردم ایران بدن؟ تو بری تو پناهگاه قایم شی، دلار 100,000 تومان بشه، 200,000 تومان بشه، نمیدونم سوخت و بنزین نباشه، برقم که کلا بزنم قچه، اون وقت ما میمونیم و تو یه شهر تاریک و تو که مثل صدام حسین باید بیاریم بیرون، مثل قذافی از اونم بدتر، مثل سگ میمیری. شما دیدید نون نداریم، گفتید چیکار کنیم؟ اوضاع رو جنگیش میکنیم، خفقان درست میکنیم، کپانی میکنیم همه چی رو، میگیم بنزین و هر چی پلن داریم برنامه داریم و اجرا میکنیم، چند برابر میکنیم، کپانی میکنیم، هر چی هم نیست میگیم. تا دیروز که نمیتونستیم بگیم چرا ما بیورزیم، حالا از این بعد جنگ دیگه، میگیم جنگه، ما نداریم جنگه، بنزین نیست جنگه، چرا همه چی 100 برابر جنگه، $40 10 برابر شد جنگه. مگه اینکه تو تلویزیون ملی و فتوشاپتون اسرائیل رو با خاک یکسان کردی، با 300 تا موشک و پهپاد کی زدی، یه دونه شو توی بیابونی دوباره از این حمله های عین الاسدیتون یه دونه شو توی بیابون زدی و با یه راکتتون، با یه راکتشون 7 تا فرمانده درجه یکتون رو به دیار باقی شتافتند و با یه راکتشون خلاصه رب و رب بتون رو یکی کردن. امروز فردا هم برمیگرده میاد شلوارت آقای خامنه ای رو سرت میکشه، منتظر باش. 4 طبقه که هیچی، 400 طبقه هم زیر زمین بری قایم شی، ما مردم ایران میمونیم و تو، اونا پیدات نکنن ما پیدات میکنیم برای شبکه من و تو.